بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مبحث سعد بن وقاص رضی الله عنه در خدمتان می باشم. در نشست گذشته با توجه به موضوع مباحثمان در مورد معجزاتی که برای پیامبر علیه السلام اتفاق افتاده است و عنوان شد بر این که یکی از معجزاتی که برای رسول الله علیه السلام در سنت پاک نبویش ضبط و قید شده است این است که پیامبر علیه السلام در حق بعضی از شاگردان خودش رضی الله عنهم دعایی فرمودند. دعا فرمودند که دعای اونها استجابت شود. یعنی این که پیامبر علیه السلام از الله ذوالجلال درخواست نموده که یا الله دعای فلان شاگرد من به لطف و کرمت قبول بفرما. یکی از شاگردانی که در مورد اونها چنین دعایی فرمودند سعد ابن ابی وقاص بودند. از این بابت روایتی داریم که رسول الله علیه السلام در مورد سعد چنین فرمودند که اللهم استجب لسعد اذا دعاک، یعنی اینکه بار الها به لطف و کرمت هرگاه که سعد دعایی کند به لطف و کرمت دعایش را قبول بفرما. و اینجاست که ثابت شده است در شرایط مختلفی سعد بن وقاص دعاهایی داشتند و دعاهای او پذیرفته شده است. در نشست گذشته عنوان شد بر اینکه قبل از اینکه وارد اصل مبحث شویم این است که مباحثی داشته باشیم در مورد سعد بن وقاص. یک سری از مسائلی در نشست گذشته عنوان شد که مختصرا اونها عنوان میکنن. عنوان شد بر این که سعد بن وقاص رضی الله عنه از قبیله بنی زهره می باشند و کنیه او ابو اسحاق و سعد یکی از سابقین اولین در اسلام می باشند و عنوان شده است که چهارمین نفری که وارد اسلام شدند. و یکی دیگر از مزایایی که در مورد سعد عنوان می شود این است که او در اوج جوانی در سن 17 سالگی به دین مبین اسلام مشرف شدند و عنوان شد بر این که سعد بن وقاص یکی از عشره مبشره بودند، یعنی یکی از 10 نفری که رسول الله علیه السلام به اونها بشارت بهشت داده بود. و همچنین در مورد سعد چنین عنوان می شود که او یکی از افرادی که در غزوه بدر مشارکت داشتند و شمشیرش بر علیه مشرکین برهنه بوده و این است که سعد بن وقاص یک تیرانداز بسیار خبره و زبردست و ماهری بودند و همچنین اولین کسی که در اسلام بر علیه دشمن تیر در واقع انداخته است سعد بن وقاص رضی الله عنه و ارضاه. و همچنین یکی دیگر از مناقب سعد بن وقاص چنین عنوان می شود بر این که سعد در همان اوج جوانیش که به پیامبر علیه السلام ایمان آوردند با توجه به این لقبی که او از سابقین اولین عنوان می شود. سابقین اولین یعنی افرادی که در ابتدای بعثت پیامبر علیه السلام به پیامبر علیه السلام ایمان آوردند و این افراد اندک شمار بودند. چقدر سخت و دشوار بود بر این که در جامعه‌ای که سراسر شرک بوده، در جامعه‌ای که در واقع جهل و ضلالت و بدعت‌ها و بی‌عدالتی‌ها از آبا و اجداد خود به ارث بردند و این جامعه‌ای که
این گمراهی ها و این بی‌عدالتی ها یکی از اصولی ترین آداب و رسوم اون جامعه تشکیل میدهد. الان سعد بن وقاص و دیگر افرادی که به پیامبر علیه السلام ایمان آوردند، این است که اینها برخلاف میل فطری خودشان، برخلاف عقیده باطنی موروثی آبا و اجدادشان، برخلاف اون چیزی که در جامعه اونها مطرح می باشد، جامعه‌ای که در واقع برای بت‌ها سر تعظیم فرود می بردند، جامعه‌ای که در واقع نیازهای خود را از یک سری بت‌ها درخواست می شد. الله ذوالجلال به عنوان اله واحد یک پرستش نمی شد، بلکه در کنار این خالقی که به او معتقد بودند که خالق ما، رازق ما، کسی که ما را به وجود آورده است، اون الله می باشد. اما در جانب الوهیت، در جانب عبادت برای همون خالقی که بهش معتقدند شرک می‌ورزیدند، شریک قائل بودند. و اینجاست که یک سری بت‌هایی در بین قریش معروف و موسوم بوده که به اونها پناه می‌بردند، به اونها توسل می‌جستند و از اونها کمک می‌خواستند و با اونها راز و نیاز می‌کردند. اینجاست که بعضی از این افراد در رأس اونها ابوبکر صدیق رضی الله عنه، خدیجه کبرا رضی الله عنها، اون کودک پاک علی بن ابی طالب رضی الله عنه که در کودکی ایمان می آورد به رسول الله صلی الله علیه و شخصیت مورد مبحث ما که چهارمین نفر ایمان می آورد و سابقین اولین این لقب را از آن خود می کند، سعد بن ابی وقاص می باشد، یک جوان 17 ساله. اینجاست که پس از اینکه دعوت رسول الله علیه السلام به گوش او میرسد، زمانی که فرمایشات شیوای نبوی میشنود و زمانی که آیات قرآن کریم به گوش او طنین میافزاید، طنین میافکند، اینجاست که متأثر میشود و برخلاف عقیده خانواده خودش ایمان می آورد. حال جالب است، زمانی که ایمان می آورد مادر سعد بن وقاص شأنش شأن دیگر مادران مشرک، شأنش شأن دیگر مادرانی که بر دیانت آبا و اجداد خودشون بزرگ شدند. این بت پرستی یک عقیده بود، پرستش یک جماد، یک نبات، یک عقیده بود، عقیده بود که در واقع اینها به میراث بردند. اما اینجاست که به لطف و کرم الله واحد عز وجل از همان ابتدای بعثت رسول الله علیه السلام بعضی از این افراد برخلاف آداب و رسوم موروثی خودشان به اسلام شتافتند، ایمان آوردند و سعد بن وقاص در همین اوج جوانی، زمانی که به قرآن و سنت، به الله و رسولش ایمان می آورد، اینجاست که مادرش خشمگین می شود، آه و ناله می کشد، ناراحت می شود، نه شبی داشت و نه روز. چقدر زجر می کشد که چگونه ایمان الان فرزندش در واقع دین خودش، آیین خودش، اعتقاد خودش تغییر داده و به یک دین جدیدی بنا به عقیده خودش در واقع رو آورده است. این مادر فکر می کند که الان پسرش جگرگوشه خودش منحرف شده است، بنا به اون
اعتقاد راسخی که دارد به در واقع شرکیات، فکر میکند که الان این پسر من منحرف شده و حتی ممکن است در واقع از این ترس داشت، نگران بود که مبادا الان با توجه به اینکه این فرزندش عقیده آبا و اجدادش که به عنوان ارث بردن و با توجه به اینکه فرزندش الان برخلاف آداب و رسوم جامعه اونها عملی انجام داده، ممکن است که گزندی به او برسد. توجه بفرمایید، تا این حد و اندازه شرکیات بر مردم چیره بود. چرا که این شرکیات، این آداب و رسوم غلط، آدابی بودند، رسومی بودند که حاکم بودند بر جامعه. و اینجاست که سعد بن وقاص زمانی که ایمان می آورد مادرش ناراحت می شود و عملی انجام می دهد، رفتاری در واقع از خودش نشان می دهد که فرزند خودش تحت تأثیر قرار دهد و فرزند خودش که سعد باشد رضی الله عنه ایمانش به محمد ترک و رها کند و بازگردد به معتقد سابق خودش. اینجاست که این مادر در گرمای سوزان 40-50 درجه مکه خودش را در زیر آفتاب می اندازد و می گوید نه چیزی می خورم و نه آبی می نوشم، تا این که ای سعد تو از همین دین جدیدی که پذیرفتی برگردی. اینجاست که سعد بن وقاص از اون طرف ایمان آورده است به رسول الله علیه السلام و این ایمان در نتیجه در واقع یک تشویق و ترغیب مادی نیست، این ایمان در نتیجه اعتقاده، در نتیجه که در واقع با علاقه و با رغبت این دین را پذیرفته است. حال از یک طرف ایمانش به رسول الله علیه السلام و زمانی که باز میگردد به منزل خودش وضعیت مادرش میبیند و اینجاست که حیران و سرگردان بود بین ایمانش به پیامبر علیه السلام و بین این سماجت و این رفتار مادرش که اصرار میکند که چیزی نخورد و چیزی نیاشامد و همواره در زیر همین آفتاب سوزان بشیند تا اینکه بازگردد، تا اینکه سعد از دین خودش بازگردد. اما اینجاست که سعد بن وقاص رضی الله عنه، چرا که با تحقیق و با علاقه ایمان آوردند، به مادرش چنین میگوید که بخواهی چیزی بخوری، چیزی بیاشامی و نشستن در آفتاب ترک و رها کنی و یا نه، من این دینی که پذیرفتم و این عقیده‌ای که انتخاب کردم به هیچ وجه تغییر نخواهم داد. الان سعد بن وقاص همانطوری که عنوان شد به عنوان یک جوان حیران و سرگردان بود و اینجاست که این وضعیت موجود در محیط منزل خودش به سمع حضور پیامبر علیه السلام میرساند. الان توجه بفرمایید که این دین اسلام چه دین عظیمی است، دین بزرگی است، دین رحمت است برای بشریت. و ما ارسلناک الا رحمة للعالمین. چه خوش و چه خوب و چه زیبا فرموده است الله ذوالجلال که ای پیامبر ما جز رحمت تو را برای بشریت نفرستادیم. یعنی مقصود از ارسال پیامبر علیه السلام، فرستادن پیامبر علیه السلام برای بشریت، این که پیامبر علیه السلام رحمتی باشد برای اونها و رحمت است. در نشست‌های گذشته عنوان شد که چگونه ابو هریره رضی الله عنه در مورد ایمانش به پیامبر و از طرف دیگر
در مورد احترام به مادرش و محتار بود، سرگردان بود، حیران بود که چه کار کند. از یک سو با علاقه خاصی به پیامبر علیه السلام ایمان آورده است و اون محبت بیش از حدی که دارند نسبت به پیامبر، و از طرف دیگر زمانی که به منزل برمیگردند وضعیت مادرش میبیند که به پیامبر علیه السلام ناسزا میگوید. و اینجاست که ابو هریره رضی الله عنه باز هم از پیامبر علیه السلام درخواست دعا داشتند برای مادرش. و اینجاست مشابه همون داستان الان برای سعد بن وقاص اتفاق میفته. البته داستانی که برای سعد بن وقاص رضی الله عنه اتفاق میافتد قبل از اون ماجرایی که برای ابو هریره رضی الله عنه اتفاق میافتد، چرا که سعد بن وقاص از سابقین اولین در اسلام بودند. یعنی سال اول بعثت پیامبر علیه السلام سعد بن وقاص رضی الله عنه ایمان می آورند به پیامبر علیه السلام، اما ابو هریره رضی الله عنه در مورد ایمانش سال هفتم یا هشتم هجری عنوان شده است. پس توجه بفرمایید که سعد بن وقاص در اینجا حیران و سرگردان بود، اما خدمت پیامبر علیه السلام مشرف شدند و این نسخه ربانی و این نسخه نبوی از جانب رسول الله علیه السلام دریافت کردند. و اینجاست که رحمت اسلام برای هر فردی در این کره خاکی که زندگی میکند، برای همه بشریت در واقع ثابت می شود که این دین رحمت است. اون زمانی که در اون شرایط خاص سعد بن وقاص به رسول الله علیه السلام ایمان می آورد و مادرش بر کفر بوده و او را دعوت می کند که پیامبر ترک و رها کند و بازگردد به آیین خودش، اینجاست که پیامبر علیه السلام به سعد فرمایش نمی دهند که حال که تو دین و آبا و اجداد ترک و رها کردی و به اسلام و به الله و رسولش ایمان آوردی، مادرت هم ترک و رها کن، مادرت ول کن. مهم این است که به تو به الله و رسولش ایمان آوردی، مهم نیست که مادرت چه آه و چه ناله‌ای بکشد، چنین نیست. اما پیامبر علیه السلام چقدر جالب و زیبا سعد بن وقاص راهنمایی میکند که چگونه به مادر خودش احترام بگذارد. تحت هر شرایطی که باشد ای سعد به مادر خودت هرچند که بر شرک خودش باقی است بی احترامی نکن. و اینجاست که در واقع توصیه نبوی می آید و اینجاست که آیات کریمه در قرآن کریم نازل می شود و این گونه موارد که در مورد سعد اتفاق افتاده صحابه کرام راهنمایی، الله ذوالجلال صحابه کرام را راهنمایی می فرمایند. پس اجازه بفرمایید همین توصیه های نبوی و آیات قرآن کریم به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.